بهشت روی زمین مدرسه جای تعلیم، بهشت روی زمین مدرسه جای تعلیم، دارالبنات مهتدون السراج شایقین. با مدرسه سرپرست مولانا احمد فیروز، با مدرسه سرپرست مولانا احمد فیروز، داعی و حامی دین مولانا احمد فیروز. بر تعلم خواهران اعمار گردیدین مکان، بر تعلم خواهران اعمار گردیدین مکان، فیوزاتی ذوالعلامی سالی باران ریزان. خدا کند استوار بنیاد این مکان را، خدا کند استوار بنیاد این مکان را، بر دیار است افتخار سپاس رب امین را. بهشت روی زمین مدرسه جای تعلیم، بهشت روی زمین مدرسه جای تعلیم، دارالبنات مهتدون السراج شایقین. با مدرسه سرپرست مولانا احمد فیروز، با مدرسه سرپرست مولانا احمد فیروز، داعی و حامی دین مولانا احمد فیروز.